من باور ببینی؟ آره جلوش دستوش همین نسیلا داره مثلا یه رسیدگی با هم رفت بچه تو سایه بریم اینا سایه ای جلوش بیا بله شایسته روشنه فقط برق بزنه دوری سی در ردی سلام دارم نه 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 Vamos
بابا کیست و فلانه Burada da censler. Ne? Salatı diyoruz. Alayı ver. ولی دقیقا همون شکلی شده ببینم اون یکی دست Finalmente جمعه من به امروز خطرش بیشتر جنبرا نمیخوام کارتر بسید بده حسین بریم بالا بچه ها Göreyim ne o neyle Sen میدونی چند ساعت اینجایی؟
قبلا بسته بود بنبست بود اینجا جای من بده اینجوری کرد بیا گم نشی اصلا 4 تا خفنگی یه جا اصلا نبوده. خوشی 1 2 3 4 منم که باقالی نه تو که خوبی. حالا تو کسی هستی که کارو در آوردی. اصلا تیپ هم اینجوری زننده است میگم محمد همه چیز حالا ببین
وایستادی یاشیا پوز داشت جفتشو بگی برام اگه نبود اوکی نه کار گلستان چیز گلستان این کار شمس المعارف بلندر رو بیشتر بپسم شدم بسیار تو به زیبایی آقان پایین شلوار 2200 نه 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 بعدیش اینه که اکثرا پسر سنبای اینجا رو یادی بلده اینا هم مثلا دم ولی من صبح بیام نمیاد